تعمیر و موفرشکنی راه‌های ماشینگرد از بندهای اساسی نقشه چورابینی‌های آبادانی به مناسبت جشن 35 سالگی استقلالیت دولتی در ناحیه جیهون به حساب رفته. در این زمینه سالهای اخیر اقدام‌های زیاد در این سمت عملی کرده شده و با مرام ادامه دارد. با همین گونه روحیه سازنده ساکنان دهه لاهوتی جماعت دهات استقلال ناحیه تصمیم گرفتند که حدود 2 کیلومتر راه ماشینگرد دههشان را موفرش کرده به طلبات حرکت واسطه‌های نقلیات مساعد گردانند. تدبیر مذکور در زمینه توجه همیشگی از سیاست آبادگرانه پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان راه اندازی گردیده. این راه اهمیت محلی داشته از جانب اداره دولتی نگهداری راه‌های اتومبیلگرد ناحیه با جلب متخصصان و استفاده تکنیک معاصر راهسازی با سطح و صفت بلند و جوابگو به طلبات ساحه نوسازی کرده می شود. در دوره هدایت‌های سازنده و آبادگرانه حکومت جمهوری تاجیکستان امروز ساکنان جماعت دهات استقلال ناحیه جیهون اقدام گرفتند که در برابر دیگر بنیادکاری‌ها همزمان راه‌های اهمیت محلی داشته را پرراه از نوسازی نمایند. اقدام مذکور با تشبث رهبریت مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه جیهون و از جانب ساکنان و صاحبکاران همت بلند دهات مذکور راه اندازی کرده شده است. راه مذکور 1700 متر را در بر گرفته آن 6 دهه را با هم پیوست می نماید. طور ساکنان ابراز می نمایند اقدام مذکور در زمینه سیاست بنیادکارانه حکومت مملکت جهت تامین شرایط ارزنده کار و روزگار در دهات مملکت پیش گرفته شده. در عملی گردانی آن ساکنان و صاحبکاران و شخصان سخاوتمند نظررس ارزیابی کرده می شود. روند کارهای نوسازی در راه ماشینگرد دهه لاهوتی جماعت دهات استقلال ناحیه جیهون توسط قوای ساکنان محل و تکنیک و متخصصان اداره دولتی نگهداری راه‌های اتومبیلگرد ناحیه انجام داده شده به صفت کارها توجه مخصوص داده می شود. امروز در دوره نقشه چورابینی‌ها بخشیده به جشن 35 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان در ناحیه جیهون کارهای آبادانی و بنیادکاری با مرام ادامه دارد. امروز باشد ما در دهه لاهوتی جماعت دهات استقلال قرار داریم که با تشبث اهل جماعتچگی دهه مذکور 1 کیلومتر 700 متر راه دهه مذکور منفرش کرده شده ایستاده است. در کارهای آبادانی دهه مذکور سهم به واسطه مؤسسه دولتی نگهداری راه‌های اتومبیلگرد ناحیه و کمیته اجرایی حزب خلقی دموکراتیک تاجیکستان در ناحیه بی‌نظیر بوده. ساکنان دهه را بهر آبادانی و بنیادکاری راهنمایی نموده ایستادند. ساکنان جماعت‌های شهرک و دهات ناحیه جیهون از همدیگر تجربه کرده پای هم راه‌های حدود ده و روستاها را توسط حصه‌گذاری دسته‌جمعانه منفرش کرده، همچنین چراغان‌کنی، نوسازی جویبارهای آبپرت‌های کنار راه‌ها و دیگر عمل‌های مربوطه را انجام می‌دهند. به همین مانند امروزها در دیگر جماعت‌های دهات ناحیه جیهون ساکنان به تعمیر و منفرش‌کنی راه‌های ماشینگرد حدود دهات مشغول بوده. مقصد دارند که توسط چنین عمل‌های آبادانی در رشد دهات حصه‌گذار باشند. ساکنان جماعت دهات استقلال در برابر دیگر ساختمان‌های جشنی اقدام گرفته است که راه‌های تمام محل‌ها را دهات‌ها را منفرش نماید. اهالی دهات جماعت دهات استقلال به مسافه 1 کیلومتر 700 متر در حدود جماعت دهه لاهوتی با دستگیری صاحبکاران وطنی و ساکنان محل منفرش نموده ایستادند که این رفت و آمد اهالی دهه رو در فصل سرما آسان می نماید. ساکنان دهه لاهوتی جماعت دهات استقلال سیاست پیشگرفته امروزه رهبر دولت را دستگیری نموده بهر با دستاوردهای نظررس استقبال نمودن جشن 35 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان سهم به واسطه خود را مخصوصا در آبادی دهه خویش گذاشته ایستادند. در نزد مؤسسه تعلیمی خویش سیمخانه‌های علاوگی ساخته مورد استفاده قرار دادند. بنگاه‌های طبی ساخته مورد استفاده قرار دادند. عین حال باشد بهر بنیاد نمودن مؤسسه تا مکتبی در
لایحه خیش کمر همت بستند که تا آخر سال مؤسسه تا مکتبی مورد استفاده قرار داده می شود. در 6 جماعت‌های شهرک و دهات ناحیه جیهون کارهای آبادانی و بنیادکاری با مرام ادامه دارد که همین فرشنمای راه‌ها مخصوصا در هر یک دهه‌های جماعت‌های شهرک و دهات به نقشه گرفته شده است. طبق اطلاع در حدود ناحیه جیهون در مجموع 265.8 کیلومتر راه موجود بوده، از آن 181.8 کیلومترش را راه‌های اهمیت محلی داشته تشکیل می‌دهد. مورد ذکر است که با اقدام رهبریت مؤسسه دولتی نگهداری راه‌های اتومبیلگرد ناحیه جیهون برای تامین بخطری حرکت وسیله‌های نقلیات در مرکز و دهات دوردست، راه‌هایی که تعمیر و از نوسازی کرده شده‌اند، خط‌های افقی کشیده شده، علامت‌های راه نصب گردیده است. در برابر انجام دادن چنین کارها همزمان کارمندان مؤسسه به دوره زمستان سالهای 2025-2026 آمادگی همه‌جانبه دیده تکنیکای صحوی را تعمیر و طبق نقشه مواد ضد لغزش را ذخیره کردند.